سلام بچه‌های عزیز، دوستان و همراهان نسل بهتر. برای این گل احتیاج داریم به کاغذ کشی زرد و نارنجی یا اینکه رنگ دیگه‌اش میتونید از سفید و زرد استفاده کنید و کاغذ سبز که 3 تا برگ کوچیک و 2 تا برگ بزرگ برش میزنیم، سیم گل سازی، گاترین، یه سیخ چوبی، نخ و یک کوچولو هم الیاف. برای گلمون ابتدا از کاغذ کشی زرد گلبرگ های به این شکل با ارتفاع 5 سانتی متر برش میزنیم. از کاغذ کشی نارنجی گلبرگ های به این شکل با ارتفاع 3 سانتی متر و یک مستطیل با طول 6 و عرض 3 سانتی متر از نارنجی برش میزنیم و اون رو ریش ریش میکنیم. اگر بتونید چند تا از این گل‌ها رو درست کنید خیلی دست گل نرگس زیبا هستش. ببینید به این صورت.
حالا میتونین برگ‌های بزرگمون رو هم پایین کار وصل کنید. امیدوارم که این برنامه رو دوست داشته باشید، از این آموزش استفاده کنید و حتما ما رو لایک کنید. از اینکه با ما همراه بودید ازتون ممنون و سپاسگزارم عزیزان و خدا نگهدار.